شما هم وقتی آسمون بالای سرتون رو نگاه کنید میتونید یه قبرستون تاریخی رو پیدا کنید. فقط کافیه که توی ماه ژانویه که بهترین زمان رصد اون هست آسمون بالای سرتون رو نگاه بکنید. 3 تا ستاره اینجوری میبینید که اون مربوط به صورت فلکی اوراین یا شکارچیه. در کنارش یه صورت فلکی گاو وجود داره که اینجا اون رو مشاهده میکنید. خوشه پروین هم اینجا قرار داره. منتها ما با این شاخک‌هاش یعنی توی این ناحیه کار داریم. من اگر توی قسمت سرچ ویندو این سحابی رو چک بکنم میبینید که در این ناحیه یک سحابی وجود داره که واقعا قبرستان ستاره‌ایه که فوق‌العاده جذابه. میخوام در مورد داستانش باتون صحبت بکنم و به صورت داستانی بریم جلو ببینیم چه اتفاقی براش افتاده و مثل همیشه ساده و روان در موردش صحبت بکنیم. ممنون میشم لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم. میلیون ها سال پیش، زمانی که کلن بشر وجود نداشت، یک ستاره‌ای در دل ابری از گاز و غبار به وجود اومد. یعنی ابری از گاز و غبار رو ما داشتیم که در گوشه‌ای از اون توده‌هایی از گاز و غبار به وجود اومدن و در دل این توده‌ای از گاز و غبار ستاره‌ای شکل گرفت که در هسته اون هیدروژن سوزی شروع شد. ما اگر مثلا این ستاره رو مثلا اینجا در نظر بگیریم، یک ستاره‌ای در این مرکز حالا یک سحابی به وجود اومد و بعد از اون شروع به هیدروژن سوزی کرد. تا الان در مورد این صحبت کردم که هیدروژن تبدیل به هلیوم میشه توی هسته ستاره و انرژی تولید میکنه. بذارید یکم بریم ریزتر بشیم روش. اتفاقی که توی هسته این ستاره که میلیون ها سال پیش متولد شده رو دارید اینجا میبینید. در حقیقت ایزوتوپ های هیدروژن، دوتریوم و تریتیوم با همدیگه ترکیب شدن، یعنی همجوشی آغاز کردن و در نهایت هلیوم، نوترون و مقدار بسیار زیادی انرژی آزاد شد. اما چرا خود هیدروژن به صورت ساده، همون هیدروژن خودمون، نه دوتریوم؟ چرا هیدروژن با همدیگه همجوشی ها انجام ندادن که هلیوم رو به وجود بیارن؟ نکته‌ای که وجود داره اینه که خود هیدروژن، اگر بخوایم این 2 تا هیدروژن ساده رو با هم دیگه ترکیب کنیم، چون پروتونن، این پروتون ها نمیخوان کنار هم دیگه قرار بگیرن و یه انرژی و فشار خیلی خیلی زیادی لازمه تا ما بتونیم اونها رو با هم دیگه ترکیب بکنیم و توی واکنش شرکتشون بدیم. طبیعتاً برای دوتریوم و تریتیوم هم همین اتفاق میفته، فشار زیادی لازمه اما کمتر از هیدروژن معمولی. چرا؟ دلیلش به خاطر نوترون اضافیه که توی دوتریوم و تریتیوم وجود داره. نوترون بار الکتریکی نداره اما جرم داره و همین جرم داشتنش باعث میشه که گرانش داشته باشه. یعنی میتونیم راحت‌تر اونها رو با همدیگه ترکیب کنیم. در هر صورت در مرکز ستاره‌ای که اینجا دارید اون رو مشاهده میکنید باید دما به 10 میلیون کلوین برسه تا ما بتونیم همچین فرایندی رو داشته باشیم. در صورتی که این فرایند شکل بگیره انرژی بسیار زیادی به سمت بیرون آزاد میشه، همونطور که اینجا دارید میبینید، و از طرفی خب چون ستاره جرم داره گرانش هم به سمت درون فشار وارد میکنه. این اتفاق باعث میشه که این 2 تا نیرو با هم دیگه در حالت تعادل باشن و ستاره ما به این شکل قرار بگیره. تا زمانی که این 2 تا نیرو یعنی گرانش و اون انرژی حاصل از ترکیب دوتریوم و تریتیوم با هم دیگه در حالت تعادل باشن، ستاره ما در حالت تعادل و زندگی خودش رو سپری میکنه. اما داستان برای سحابی خرچنگ همینجوری نمیمونه. همیشه هم اینجوری نیستش که ما توی هستمون همیشه هیدروژن داشته باشیم. بالاخره یه جا هیدروژن تمام میشه. هیدروژن که تمام میشه اینجا پر از هلیوم میشه. خب هیدروژن تبدیل به هلیوم و انرژی و نوترون میشد دیگه. اینجا هسته پر از هلیوم میشه. اتفاقی که میفته اینه که خب برای اینکه بخوایم هلیوم رو ترکیب بکنیم انرژی خیلی بیشتری لازمه. بنابراین اینجا یک لحظه اون همجوشی متوقف میشه. یک لحظه که میگم برای خیلی توضیح آسانتر و بهتره. اینجا باعث میشه که گرانش خودش فشار بیشتری وارد بکنه، یعنی اون انرژی بیرونی دیگه نیست. گرانش فشار بیشتری وارد میکنه و به خاطر همین دور این هسته که پر از هیدروژنه میاد شروع به همجوشی میکنه به خاطر فشار زیاد گرانش. میبینید دور هسته چقدر شعاعش بیشتره نسبت به هسته. وقتی که دور هسته انقدر شعاعش بیشتره بنابراین همجوشی هیدروژن در اون انرژی خیلی بیشتری آزاد میکنه چون حجم بیشتری داره. بنابراین ستاره باد میکنه. پس اگر میشنوید که مثلا میگن ستاره خودمون خورشید
باد میکنه، یا مثلا میگن که یک ستاره در پایان عمر خودش باد میکنه، دلیلش دقیقا همینه و تبدیل به ابرقول سرخ شد. داستان ستاره سحابی خرچنگ رو دارم براتون تعریف میکنم. و بعد از اون بازم گرانش همینجوری فشار خودش رو وارد میکنه در درون هسته. اتفاقی که میفته اینه که هلیوم ها هم تحت این فشار باز با هم دیگه وارد ترکیب میشن، توی واکنش شرکت میکنن، کربن به وجود میاد، اکسیژن به وجود میاره و عناصر مختلف تا آهن. این پروسه تا عنصر آهن یعنی هسته پر از آهن بشه ادامه پیدا میکنه. اما از آهن یا نیکل جلوتر نمیره. چرا؟ چون آهن و نیکل بیشتر از این که انرژی بدن، بیشتر از این که باعث بشن اون انرژی که ما لازم داشتیم تا در برابر گرانش مقاومت بکنه رو به ما بدن، بیشتر انرژی میخوان، بنابراین دیگه به درد ما نمیخوره. اینجاست که برای ستاره یه اتفاقی میفته. همیشه شنیدیم اینجا انفجار ابرنواختری رخ میده، اما یه اتفاقی میفته به نام فشار تبهگنی الکترون. این فشار تبهگنی الکترون باعث میشه که ستاره‌مون تا یه مدت کوتاهی بازم ثابت بمونه. اسمش میبینید چقدر عجیب غریبه؟ الان بهتون میگم چقدر ساده است و شیرین. طبیعتاً هسته ما که پر از آهن شده درون خودش الکترون ها رو هم داره. این الکترون ها تحت یک قانونی اصلا نمیخوان کنار همدیگه توی یک جا کنار همدیگه قرار بگیرن و به خاطر همین وقتی که فشار زیاد گرانش داره باعث میشه اینا کنار هم قرار بگیرن، الکترون ها به همدیگه میگن لطفاً کنار من نیا، به من نچسب و همینجور فشار میارن. این فشاره باعث میشه که اون فشار بیرونی یک لحظه روشن بشه و برای مدتی ستاره رو نگه داره. اما خب گرانش که ول نمیکنه، همینجوری ادامه میده و به جایی میرسه این گرانش که این الکترون ها وامیدن، یه دفعه جذب هسته میشن. اینجا پدیده گیراندازی الکترون رخ میده، یعنی هسته ما پروتون میاد الکترون رو میگیره و تبدیل به نوترون میشه. اینجا دیگه ستاره وامیده و کلن منفجر میشه، یعنی گرانش پیروز میشه که ستاره رو شکست بده و انفجاری تحت عنوان انفجار ابرنواختری رخ میده. انفجار ابرنواختری هم در کسری از ثانیه انرژی بسیار بسیار زیادی رو در حقیقت آزاد میکنه که یک نمونه از اون رو الان اینجا مشاهده کردید. اما چه اتفاقی افتاد؟ گفتم توی پدیده گیراندازی الکترون در حقیقت الکترون هایی که اصلا نمیخواستن کنار هم باشن به خاطر این گرانش خب طبیعتا بازم نمیخوان کنار هم باشن دیگه، وامیدن میرن سمت هسته و جذب پروتون میشن. پروتون ها الکترون ها رو میگیرن و تبدیل به نوترون میشن. اتفاق جالبی میفته، اونم این که دقت کردید میگن پروتون ها به نوترون تبدیل میشن، یعنی ستاره ما بعد از انفجارش هسته‌ای که ازش میمونه پر از نوترونه. یه چیزی رو دقت کردین؟ ستاره نوترونی دقیقاً از همین جا میاد. میبینید چقدر نجوم میتونه شیرین باشه. ستاره نوترونی دقیقاً همینه، یعنی درونش پر از نوترونه، هسته به جای مانده از ستاره‌ای که منفجر شده و پر از نوترون درونش داره و خیلی خیلی سریع میچرخه. حالا بریم سمت سحابی خرچنگ، اونجا بهتون بیشتر توضیح بدم. تصویر بی نهایت جذاب تلسکوپ فضایی جیمز وب از همین سحابی و از همین رویداد رو می‌بینید. سال 1054 ستاره شناس‌های چینی متوجه یک ستاره‌ای در آسمون شدن که حتی در روز هم به مدت 2 هفته تا 1 ماه مشخص بود. بهش گفتن گست ستار یا ستاره میهمان که در همون صورت فلکی گاو قرار داشت. توی همون سال اونها شاهد همین انفجار ابرنواختری بودن، این آدم‌های فوق‌العاده خوششانس که الان شما دارید تصویری از بقایای اون انفجار ابرنواختری رو در اینجا مشاهده میکنید. همینطور که میبینید امواج‌های شوک حاصل از این انفجار، میبینید چه شکل‌هایی رو در این سحابی به وجود آوردن و توده هایی از گاز و غبار رو اینجا به وجود آوردن. رنگ های مختلفی که میبینید عناصر مختلفی هستن، مثلا رنگ سبز نشون دهنده گوگردیه که در اون وجود داره و همینطور رنگ های نارنجی مایل به سرخ نشون دهنده غبارها هستند
و خیلی جذابه. هر قسمت توده های متراکمی که وجود داره اینها همون موادی هستن که داخل ستاره قرار داشتن یک زمانی و در نهایت طی داستانی که براتون تعریف کردم منفجر شدن. این سحابی یا این بهتر بگم بقایای ابرنواختر 6500 سال نوری از ما فاصله داره و خیلی جذابه. میخوام تصویر تلسکوپ فضایی جیمز وب از اون ناحیه نشون بدم و مرکزش رو بهتون نشون بدم چقدر جذابه. اینجا تصویر تلسکوپ فضایی جیمز وب از همین ناحیه یعنی سحابی خرچنگ یا بقایای ابرنواختر خرچنگ رو مشاهده میکنید. اما خب ساختاراش طبیعتا با تلسکوپ فضایی هابل یکیه، خب به خاطر اینکه از یک ناحیه طبیعتا عکس برداری کردن، اما مرکزش رو میبینید یه حالت چرخندگی وجود داره و یه ذره عجیب غریب دیده میشه توی این تصویر تلسکوپ فضایی جیمز وب که در نور فروسرخ با استفاده از ابزارهای میری و نیرکم یعنی ابزار فروسرخ میانه و فروسرخ نزدیک گرفته شده. توی مرکز اون همون ستاره نوترونیه که براتون تعریف کردم وجود داره. ستاره نوترونی خیلی سریع میچرخه. چرا؟ یه اسکیت باز، یه کسی که اسکیت روی یخ انجام میده رو اگر دقت بکنید وقتی مثلا روی یخ میچرخه، وقتی که بازوهاشو باز میکنه خب میچرخه ولی وقتی که بازوهاشو جمع میکنه و میچرخه خیلی سریعتر میچرخه. اتفاقی که داره میفته دقیقاً همینه. ستاره نوترونی هم به همین دلیل سریعتر میچرخه. بحث تکانه زاویه‌ایه که نمیخوام در موردش توی این ویدیو صحبت کنم. به طور مفصل و ساده توی ویدیوهای بعدی در مورد ستاره‌های نوترونی و سیاه‌چاله‌ها صحبت میکنم. اما ستاره نوترونی خیلی خیلی سریع میچرخه و پر از جرم نوترون توش وجود داره. نوترون هایی که بار الکتریکی ندارن اما جرم داشتن اگه یادتون باشه. پس پر از جرم توی یه ناحیه خیلی کوچیک متراکم شده و خب اگر ستاره ما در حالت عادیش توی وقتی که زندگی عادی داشت و متولد شده بود بین 9 تا 20 برابر جرم خورشید جرم داشته باشه، در نهایت تبدیل به ستاره نوترونی میشه و این اتفاق براش میفته. اما اگر 20 از خورشید 20 برابر بیشتر بوده باشه، یعنی بیشتر از 20 برابر خورشید جرم داشته باشه، تبدیل به سیاه‌چاله میشه که باز هم در موردش بیشتر صحبت خواهیم کرد. کلا تلسکوپ فضایی جیمز وب این تصویر رو منتشر کرد تا به ما بگه که ستاره شناسان دارن روی این تصویر تحقیق میکنن، روی داده‌های جیمز وب در مورد این ناحیه تحقیق میکنن تا ببینن که دقیقاً پدیده گیراندازی الکترون که براتون تعریف کردم توی اینجا اتفاق افتاده یا نه، چه عناصری پخش شدن، چه ساختارهایی پخش شدن و همینطور بیشتر در مورد نحوه تکامل ستاره اطلاعات به دست بیاره. خیلی ممنون که توی این ویدیو هم همراه هم بودن. یک عزیزی کامنت گذاشته بود در مورد این قضیه که نجوم چیز ساده ای نداره که بخوای ساده توضیحش بدی. من این رو میدونم اما تمام تلاشم اینه که ساده توضیح بدم مطالب پیچیده رو تا بتونیم آروم آروم کنار هم دیگه مطالب پیچیده‌تر و پیچیده‌تر رو یاد بگیریم. خیلی ممنون که تا اینجا حمایت هم کردید. سر و هوا بمونید. ویدیوهای دیگر رو هم حتما ببینید.